خب بشینم ملاتاق 5-1 قشنگه. خیلی خوب باید شلوارش برن خیلی که درست کنه. تا روز بعد سلامتی تا روز بعد دکتر خواهشت کنه اقتصادی مثلا خانواده اشایر یا روز سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه و هیچ گونه مشکلی داخل زندگی نداشته باشه. راستش خواب موندم واسه طی نهار رو نتونستم برای نهار غذای درست کنم. به خاطر همین تصمیم گرفتم موادی که حالا دیشب خریداری کردم و واسه شام امروز استفاده کنم. الان اومدم داخل خیابون تا مقداری سینه مرغ خریداری کنم و باهاش بتونم یک آلویه خوشمزه درست کنم. ممنون میشم اگه تا پایان با من همراه باشید. خب دوستان، حدود 1,800 گرم سینه مرغ خریداری کردم که شد 360,000 تومان یا معادل $4.5 آمریکایی. وسط خیابون داره دور میزنه. دوستان، حالا من زنگ زدم به خواهرم و گفت حدود 12 تا سیب زمینی آب پس کن ابتدا، چون احتمال داره شب هم 2 تا از رفیقام بیان پیشم. به خاطر همین میخوام تعداد بیشتری سیب زمینی آب پس کنم. دوستان، حالا سیب زمینی رو ابتدا شستیم و اینکه بذاریمش روی اجاق گاز، ولی خب اجاق گاز هنوز به این شکل و انشالله ما آینده هم یه یخچال خریداری میکنم هم یه اجاق گاز. تا دوباره زنگ بزنم ببینم باید چی کار کرد. خب دوستان، این سینه مرغ که ما تازه خریداری کردیم و این چه واسه 2-3 نفر واقعا تعداد زیادی، مقدار زیادی، به خاطر همین تصمیم گرفتم نصفشون رو استفاده کنم و بقیه‌اش رو فردا برای ماکارونی استفاده کنم. ابتدا باید بشوریمشون، اینا رو بیاریم دوربین و آره کافی
بقیهش واسه فردا باشه. من یه ذره آب ریختم روش، ولی خب بهش کنم کمه، مثلا همین یه ذره دیگه میریزم بشونم علامتی کافی. شغلش خیلی چه یه بیشتر از این هم باز نمیشه. دوستان واقعا نمیدونم چقدر باید ادویه اضافه کنم و آشپزی هم واقعا مشکل. باید در قابلمه رو باز کنم. من دارم مراحلشو درست پیش میرم یا نه؟ نمیه کم بریزم داخلش بهش کنم بهتر باشه. حالا ادویه فقط امیدوارم که غذا بد نشه. گفته نصف قاشق چایخوری فلفل بریز. نصف قاشق الو سلام. نه فعلا تمام فعلا بریزم زرتوبه و اسمو درش بسته هر کاری که نو باز نیم. نه اون چقدر گفتی بریز ولی من رهتون. خب زرتوبه فلفل نمیشه رهتون. نه خیلی نیست. فقط پیازرش کوچیکه. 2 تا آخرشابی و سیگیل با دوبلا یعنی در یک بارنی ادامه من دیگه در نتیجه چی باشه؟ خب 32 تا این استفاده میکنه با نه با اونو تبلیغ که نسی مردم به صورت مستقیم بیدیزونه هم مردم ولی ما خود یوتیوبی داریم. یه لحظه الان اون پیاز پوست چندمه. خب ششتمش دوباره بشونمش. خب
تایه. دو تایه. خود. سار قسمت چی کنم هر کوشه. خب یه دونش. یه دوتاش. ما دوربین تغییر درسته. اوچه یه سفی میدونم در son suite من خواست به چشم بزنی ادویه به چشم نزنم خب سنی بود و همه سنه باید بگو خب سکنم شولش شمی شولش بسته یه چیش و یه چیز چیز سیب زمینی رو یه ظرف تمیزی با یه دونه صابون درسته؟ یه ظرف تمیز بزرگ بود یا کوچیک بود؟ خیلی بزرگ بود؟ حتما یه سینی خیلی معنی چیست؟ یه سینی آوردم باز دوربین تقریب کن دوربین اونه؟ نه اینجا افتان خوب اول بشورمش قابلم با سیسنو خیار شده هم من باید بپزم ریزمون چی؟ قابلمه بزرگ دارم بله همون اینه چیز چیه کمی سینی خب بهتر بید کمی سینی خب بهتر بید سده خب باشه حتی اینو بشونم بفرما با ظرف شوشتم خیار شده نه بشونم یعنی خوش بشونم خب بشونم الان خب سرپا بهتره خب ما بشینم چمنم دردی کنه اصول غذایتی بود همیتونه بهتره زنو واضح بگم برداشتم خب چهار پنج تا نجیمی دونم دقیقا دونم بویست منظور طرف همیست همه شد واقعا آشپزی کردن سخته و همین دقیقه که مشغول آشپزی کردم بودم به این نتیجه رسیدم که واقعا حالا دختران و زنان کار بسیار سخت مشکلی رو انجام میدن خیلی اذیت شدم ولی خب واقعا
جالبه و سعی میکنم که ادامه بدم و آشپزی رو یاد بگیرم. نتونستم با چاقو خیارشوره ها رو ریز ریز کنم و برای همین از رنده استفاده کردم و وقتی هم به خواهرم گفتم که با رنده این کارو کردم عصبانی شد و گفت نباید این کار میکردیم. دیگه نمیدونم واقعا دلیلش چی بوده، ولی خب عصبانی شد و گفت فعلا خب اشکالی نداره. الان هم پیام داده 3 تا تخم مرغ بنداز سرشون تا تخم مرغ ها بپزن. بهش کنم سیب زمینی ها رو بگیر. سیب زمینی ها آماده شدن و الان موقع تخم مرغی. خب من دیگه بیشتر از این ظرف ندارم و مجبورم از اینا استفاده کنم، از این استفاده. میگه 3 تا تخم مرغ بنداز. باشه میگه. ما چه دیگه لازم نیست. خب اینو از این تخم مرغا و سیب زمینی ها رو پوست بکنیم. چیزی نگفته؟ واقعا سخت. شاید بهتر بود واسه اولین تجربه آشپزی یه غذای ساده‌تر رو انتخاب می‌کردم. نظرم وای من بیز چردی دست میسوزه یه لحظه گوشی
دوستان آماده شده و گفته اینا رو تخم مرغا رو رنده کن روی سیب زمینی ها. گفته فعلا همشون نزن که هیچ من زیاد درست کردم واسهش. بهش کنم کافیش باشه. و گفته نصف کنسرو هم بریز. فکر کنم اندازه 1 هفته درست کردم. اینم از این بندم نه ریش با قابل توستمون تا سرخ بشه.
چی اون بریزمش میگیره سیب زمینیه سیب زمینی باید الان باید سس اش اضافه کنیم ولی خب ناموسی مقدار سس اش اضافه کنیم هر وقت بس بی من بگو خب بسه مطمئنی؟ باید چه میگی؟ نه همش بذار یه دوباره کم بی دوباره اضافه کن یا خب ملات صاف کن خاموش خالی کنی؟ اگه داره اگه نه نپخته داخلش نه اگه هم خالیه خالیه ترینی بریز داخلش خب بسم الله الرحمن الرحیم بشاد زیادی خیلی یا چی میخوایی؟ بریز پرش چیز مگو باید بخیری یه سنمو زحمت چشی یا اینه درست رو ستینش ماشالله ویتی میدونی الان همینه بخیس مواظب سریه بالای یه تم پادید رو من بله بله و الا خوندتم من نامه داشت دست شما در نکنه تشکر به به چقدر خوشمزه است به دوستان دوباره ابوالفضل زنگ زده و گفته بیا این بار حتما ببرم داخل جیمنس سرفش رسیده آقای ابوالفضل که حالا با سوء تفاهم پیش اومد فکر کردین که اپراتور کانال پنشوریز که فقط یک تشابه اسمی بود و این که دوست داره کانال بزنه و اگر کانال زد امیدوارم ازش حمایت دوباره بازم بازی رو باخت و با نتیجه 5-1 ولی بازی قبلی رو باختم با نتیجه 2-1 ولی خب موقعیت‌های و اینکه موقعیت‌های من میشه بیشتر دوستان حالا اومدیم با آقای ابوالفضل لباس خریداری کنیم پس خبر؟ خوبه نه؟ کوشه پسندی تو تموم برم بپوشم نظر اومد بیایی ست شلوار رو شلوارم داره شلوارم داره تا بپوشمش بهش سایز من؟ سایز مدیوم عالی والا وقتی تازه با خوب ایسا
خوبه نه؟ چون حالا تورم در حال افزایشه اون همیستید واسه عید نوروزون بهتر عید نوروزون اون ون به میای و میای خوبه این دیو نظر نه؟ عمران یه قشنگه خیلی خوب باید شلوارش باید خیلی درست کنی باید بری خیاطی عالی یادم میچنه ما توی 800 من خود من دوربین نمعلوم الان فیلم عکسی هر دوتاش قشنگه صاف بریزش توری؟ نه اوتونی قشنگه قشنگه بهتره به نظر من چه سنگین تر رو موسی همی باید پرسیون گم اندو پیرن هم قشنگ بی واقعا ولی گوی بریم حالا اومدی داخل کافه و بشینو رو شام نمیشه بشین ما و حالی چشه دیر رسیدم بازی مافیا نه حالی مرزا نه شرکت کنه ولی دارم پوریا بقیه بازیکن ها رو تماشا شهرنگو اینه سیاه خون فرشا بوی نیستی چی یا سیاته نمونی؟ من فعلا با تا خاکستری جای میکنم تا روز بعد دکتر خواهشت کنه سیبین سرمون همه نقش دارم فلان با ما ناری خورزون خاکستری نی نوی مدالیه آقا سلام دوستان من شهرام میاری تو یه پرس میتونی یکی از دان تو خواهی سفید یا سرزا بری اون سیاه یا خواهی سفید هیچ سوالی علی نه و میگی انتظار داریم راجع فرشاد چه نظری داشته ما میتونم نظری آقا رضا بویری رضای بامیری مافیا یا سفید ما نونی سلامی دوباره خدمت شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشیم. خب قبل از هر چیزی باید بابت آتش سوزی که در منطقه لس آنجلس آمریکا رخ داده ابراز ناراحتی کنم و امیدوارم که این آتش سوزی هر چه زودتر مهار شه و صدمات کمتری به مردم و طبیعت وارد بشه. شاید براتون جالب باشه که نظر ایرانیان در این باره چیه؟ خب کسانی که واقعا افراطی هستن و شاید مشکلات تمام مردم ایران به خاطر همین افراطیون هستن، این افراطیون باور دارن که این آتش سوزی عذاب الهی برای مردمان آمریکاست، در حالی که اکثر مردم ایران برای این قضیه واقعا ناراحت شدن و اگر آمریکا کار اشتباهی انجام داده مقصر مردم آمریکا نیست و مقصر دولته و نباید مردم بیگناه آمریکا رو قضاوت کنیم و به اونا تهمت بزنیم. دعا میکنم که صدمات کمتری بهشون وارد بشه و این آتش زودتر مهار بشه و مردم هر چه زودتر به زندگی سابق خود برگردن. همه ما انسان هستیم قبل از اینکه اهل هر کشوری باشیم یا دین متفاوتی داشته باشیم. درباره کودک همسری در منطقه اشایر پرسیدیم که چرا همچین چیزی اتفاق میفته و آیا این واقعا حقیقت داره یا نه. من کاری به سایر کانال ها ندارم و دارم مطالبی رو که در ایران
رخ میده رو به شما دوستان عزیز میگم. حالا کودک همسری به کسانی میگن که زیر سن قانونی، یعنی زیر سن 18 سالگی ازدواج میکنن. حالا در ایران بیشتر در منطقه اشایری و روستایی این اتفاق میفته که چندین دلیل داره که من داخل گوشی اونا رو یادداشت کردم. خب عوامل فرهنگی، مردم اشایری و روستایی باور دارن که هر چه زودتر دختر و پسر ازدواج کنن صدمات کمتری به خانواده وارد میشه و میتونن یک زندگی بهتری شروع کنن و باور دارن در این سن کم میتونن پخته تر بشن و کارهای بزرگتری انجام بدن و اینکه از آبروی خود میترسن و میخوان قبل از اینکه مثلا دختر یا پسرشون روابط خارج از عرف داشته باشن این کار صورت بگیره. و عوامل اقتصادی، مثلا خانواده اشایر یا روستایی که وضعیت مالی خوبی ندارن سعی میکنن دختر خودشون رو هر چه سن کمی داره به ازدواج فرد دیگه‌ای در بیاره تا از این راه کاهش هزینه برای خانواده اتفاق بیفته و اینکه بتونن مهریه یا سایر موارد رو از خانواده داماد بگیرن. عوامل اجتماعی، نبود آگاهی‌های کافی و اینکه نمیدونن با همچین کاری چه بلایی سر پسر و کودکان خود یا فرزندان خود و دختر خود میکنن. دیگه چیزایی که من یادداشت کردم اگر و اینکه شاید ایرادی که به قانون جمهوری اسلامی ایران میتونم بگیرم اینه که دختران در ایران میتونن در سن 13 سالگی ازدواج کنن و پسران در سن 15 سالگی، که واقعا سن مناسبی برای ازدواج کردن نیست و حتی قبلا هم گفتم مناسب ترین سن برای ازدواج برای پسران 25 سال و برای دختران 23 سال هستش و حتی تعدادی از شما بینندگان عزیز هم همین حرف رو زد. پیامدهایی که این کودک همسری برای به جای میذاره باعث میشه اون فردی که در سن کم ازدواج میکنه دچار این بشه که نمیتونه به صورت کامل از لحاظ عاطفی رشد کنه، باعث میشه در سن کم باردار بشه و اون تجربه مورد کافی رو نداره که برای بچه خودش مادری کنه و بچه خودش رو به صورت مناسب تربیت کنه. اعتماد به نفس کافی ندارن و فکر میکنن که مخصوصا دخترها فکر میکنن که فقط یک وسیله هستن و حق انتخاب ندارن. این که حالا اگر در سایر کانال های اشاری هم دیدین اکثر خانم ها و دخترها ترک تحصیل میکنند به خاطر همین ازدواج زود انگام. هستن که واقعا میتونم بگم دخترانی رو من دیدم که از نظر هوش از بسیاری از پسرها برتر بودن ولی به خاطر فقر فرهنگی و خانواده نامناسب که از اونها حمایت کنه ترک تحصیل کردن. دخترانی بودن که واقعا دوست نداشتن ترک تحصیل کنم ولی به اجبار خانواده مجبور شدم ترک تحصیل کنم، یا کسانی که حال تا کنکور دادن و به دانشگاه خارج از استان سفر کردن بعد از مدتی به اجبار خانواده از دانشگاه انصراف زدن، یا این چه دخترانی بودن که در دانشگاه خارج از استان قبول شدن
و چون خانواده وقتی فهمیدن در خارج از استان هستش اجازه ادامه تحصیل در دانشگاه رو ندادن. امیدوارم که این فقر فرهنگی در جامعه ایران ریشه چند بشه. همه مردم ایران مثل هم نیستن و واقعا خانواده هایی هستن که از نظر سواد، از نظر آگاهی و فرهنگی در یک لول و سطح بالایی هستن. دیگه شاید حالا چند تا هم راهکار پیدا کردم برای این کودک همسری، ولی شاید مهمترین راهکار برای این نوع ازدواج اصلاح قانون هستش. با اصلاح قانون دیگه کسی نمیتونه در سن کم ازدواج کنه و بقیه راهکارها رو من زیاد مناسب نمیدونم. مهمترین راهکار به نظر من اصلاح قانونه که دخترها و پسرها نتونن زیر سن 18 سال ازدواج کنن. حالا برسیم به سوالات شما دوستان عزیز. آیا شما مسلمان هستیم؟ و این سایر مردمان کانال های اشاعری هم مسلمان هستن. بله ما مسلمان هستیم، ولی خب به قول یک نفر از بزرگان دین که در ایران زندگی می‌کرده میگفته در ایران مسلمان دیدم ولی اسلام ندیدم، ولی در خارج از کشورهای اروپایی مسلمان ندیدم ولی اسلام دیدم. چون ما اون روش و شریعت اسلام رو واقعا به درستی انجام نمیدیم، وگرنه کشور ایران در حال حاضر باید کشور بسیار غنی و ثروتمند باشه، مردمانش در رفاه باشن، که من این حرف رو به شدت قبول دارم. آیا زنان شهرهای بزرگ نسبت به زنان روستایی یا کوهستانی مدرن‌تر هستند؟ بله 100%. یک سرچ ساده در اینترنت انجام بدین و خانم هایی که در شهر تهران هستن رو ببینید. چرا پیشگیری از بارداری ممنوع است؟ تأمین شده توسط دولت به دلیل جمعیتی، برای پیشگیری از بارداری یا برای یک سوال مذهبی. نظر شما چیست؟ قبلا گفتم در ایران یک شعاری میدادن فرزندان کمتر زندگی بهتر، که این لطمه بزرگی به جمعیت ایران زد و با این کار جمعیت ایران رو به پیری برد و شاید تا چند سال دیگه میانگین سن مردم ایران نسبت به الان خیلی بیشتر بشه. ولی در حال حاضر وقتی متوجه اشتباه خودشون شدن این شعار رو دادن: زندگی به کودکان بیشتر، زندگی بهتر، که برای زاد و ولاد بیشتر حالا چندین پیشنهاد به والدین دادن، مثل دادن ماشین، مثل وام دادن از طریق بانک و حتی دادن زمین به خانواده هایی که 3 فرزند دارند. ولی در حال حاضر با شرایط اقتصادی الان کمتر کسی جرأت میکنه به بچه دار شدن فکر کنه، که من به اونا هم واقعا حق میدم. و جلوگیری از بارداری در ایران من این نداره.
ولی خب نمیتونیم از درمانگاه ها یا جاهای دیگه وسیله جلوگیری تهیه کنیم. آیا این بدان معنا که شما نمیتوانید برخلاف تصمیم خانواده حرکت کنید و اگر تصمیم بگیرند با کسی که نمیخواهند ازدواج کنند چه اتفاقی میافتد؟ من گفتم متاسفانه و دلیل فقر فرهنگی موقعی که فرزندان نمیتونن خودشون رو، خانواده‌های خودشون رو راضی کنن، مجبور میشن خودکشی کنن که ویدیوهای قبلی به اونها ذکر شده است. آیا این درست است که برای خروج از ایران باید هزینه بسیار بالا را به عنوان تضمین بگذارید؟ کسانی که به سربازی نرفتن مجبور هستند که ضمانتنامه‌ای رو به دولت ایران تقدیم کنیم که مطمئن بشن دولت ایران که این فرد بعد از تموم شدن کارش در خارج از کشور به کشور برمیگرده و به خدمت سربازی میره. چرا برای حج یا عمره در مکه و مدینه نمی‌آیی و از خدا نمی‌خواهی که به تو خوشبختی، آسایش و آرامش عطا کند؟ خب شاید این یک سوال شخصی باشه. چندین دلیل داره. یک، هزینه سفر به حج و عمره واقعا زیاده و من توان پرداختش رو ندارم. دومین دلیلم اینه که خدا همه جا هستش و همه جا میتونه صدای من رو بشنوه و همون پولی رو که اگر من بخوام برای سفر کردن هزینه کنم میتونم به سایر نیازمندان کمک کنم و اینجوری هم خدا خودش راضی تر هستش. دوستان، من همه سوالات شما رو میخونم. بعضیا ناراحتن که چرا با وجود این که چندین سوال پرسیدم به سوالات ما جواب ندادیم. خب دوستان، من واقعا نمیتونم درباره سایر کانال ها صحبت کنم و از این بابت ازتون معذرت میخوام. آیا در شهر خود زباله جمع کن دارید؟ بله داریم و تعداد اونها هم واقعا بسیار زیاده و اکثرا آدم های محتاطی هستن. خب نوشته فقط میکنیم از شما میپرسم کسانی از ما که یوتیوب را تماشا میکنیم حق بیمه برای شما هم کار میکند برای کسب درآمد؟ من دقیقا منظورتون رو نفهمیدم، ولی اگر منظورتون شرکت یوتیوبه که به ما حق بیمه میده، نه خیر، حق بیمه نمیده. و اگر منظورتون وزارت آموزش پرورش هستش، بله ما بیمه هستیم و در ازای مبلغ پول میتونیم خودمون رو بیمه کنیم. دوست عزیز نظر زابلیوی نوشته ماشین شما شخصیت اصلی کانال هستش. دوستان، بعضی از کامنت ها شاید برای شما به زبان انگلیسی ترجمه بشه. این رو باید داخل تنظیمات خود گوشی درست کنید و ربطی به کانال من واقعا نداره. شاید اگر بخواید میتونم آموزش درست کردن این خطا رو بهتون آموزش بدم.
آیا میتوان در کانال خود در مورد سیاست صحبت کرد؟ تا جایی که توی دردسر نیفتم میتونم صحبت کنم. آیا معلوم است در کل ایران چند خانوار اشعاری وجود دارد؟ و من در چند ویدیو قبلی آمار و جمعیت دقیق اشعار رو گفتم که میتونید اون ویدیو رو حتما ببینید. چرا همه کانال های اشعاری وانت آبی دارند؟ واقعا نمیدونم، ولی خب به خاطر اینکه بتونن وسایل و مساله ساختمون خودشون رو جابجا کنن از این کار استفاده میکنن و ماشین یا وانت آبی داره. آیا دانشجویان برای حضور در دانشگاه در ایران هزینه پرداخت میکنند؟ در ایران چند نمونه دانشگاه وجود داره: دانشگاه دولتی، دانشگاه آزاد، دانشگاه پیام نور و دانشگاه پردیس، که در این بین دانشگاه پردیس از همه شهریه بیشتری دریافت میکنیم و بعد دانشگاه آزاد و بعد از اون دانشگاه پیام نور و دانشگاه دولتی هزینه شهری دریافت نمیکنیم و بابت غذایی هم که به دانشجویان پرداخت میده پول بسیار کمی دریافت میکنه، که از این حیث دانشگاه دولتی مقرون به صف است و اعتبار بیشتری داره، هرچند که دانشگاه پردیس هم اعتبار بسیار بالایی داره. یک دانشگاه دیگر هم هست، دانشگاه فرهنگیان، که مخصوص معلمان آینده هستش و کسانی که در این دانشگاه تحصیل میکنند به صورت تضمینی بعد از اتمام تحصیل و دانشگاه معلم میشن. جناب استاد، آیا خانم ها در ایران می توانند موتور سواری کنند؟ خیر، نمیتونن، چون حالا طبق قانون چون خودشون گذاشتن جواینامه به دخترها برای موتور ممنوع هستش و دخترها نمیتونن رانندگی کنن چون جواینامه رانندگی موتور ندارن. دوست عزیز گفته این فیفا چه قدیمی شده، سرخیو راموس خیلی وقت برای رئال بازی نکرده. بله دوست عزیز، فیفایی که من بازی میکنم یا اون PS 2021 هستش که در اون حالا راموس، کریم بنزما، کارواخال، مارسلو بازی میکرد و تیم مورد علاقم بوده. خب بعضی از نظرات هستش که واقعا اینا نیاز به تحقیق کردن دارن، چون میخوام اطلاعات دقیقی به شما دوستان عزیز بدم. و این که کسانی هم هستن داخل کانال منو به دروغگویی متهم میکنن و میگن که ما حرفای تو رو باور نداریم و دارن از بقیه حمایت و طرفداری میکنن. من واقعا کسی رو مجبور نمی کنم از من طرفداری کنه یا ویدیوهای من رو تماشا کنه. من دارم فقط واقعیت ایران و روزمره خودم رو به شما دوستان عزیز میگم و این چه باور کنید یا باور نکنید به خودتون مربوط هستش، ولی لطفاً از خواب غفلت بیدار بشید.
و یک چیز دیگر، این لباس هم که من خریدم بابتشون پول پرداخت نکردم و یعنی این به صورت قسطی هستش و در ماه در 6 قسط از حقوق من کم میکنن و پول لباس ها پرداخت میشه. امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، موفق و پیروزی داشته باشید و همچنان دعا میکنم که اون آتش سوزی زودتر مهار شه. دوستتون دارم و خدا نگهدار.